سلام همگی، به سانکست خیلی خوش اومدین. لطفا سابسکرایب کردن، لایک کردن و کامنت گذاشتن رو فراموش نکنید. و اگه میخواین ویدیوهای بیشتری ببینید میتونید وارد کانال بشین و به ویدیوهای قبلی سر بزنید. امروز میخوام در مورد سریال های فصل جدید ترکیه باتون صحبت بکنم که یکی از سریال ها که خیلی سر و صدای زیادی از الان به پا کرده سریال خلیفه ندای ریشه هاست. اگه بخوام در مورد موضوعش بهتون بگم، مثلث عشقی پر از راز و غافلگیری و انتخاب های سخته که با بازی ایلهان شن در نقش سرهاد و آیبوک پوستاد در نقش ملک و بیران داملا ییلماز در نقش ییلدیز به عنوان بازیگرای اصلی این سریال نام برده شدن. این سریال ژانرش درامه و قرار از شبکه نو پخش بشه. فکر کنم از اواخر شهریور یا اوایل مهر قرار پخش بشه. بخوام بهتون داستان کلیو بگم، در خلیفه داستان سرهاد رو دنبال میکنیم که سرنوشتی رو که از زادگانش براش تعیین کرده بود به چالش کشیده میشه. اون تبدیل به یه جراح موفق شده و با زنی که دوست داشته، ملک همون آیبوک، ازدواج کرده. اما این ازدواج رو از خانواده‌اش پنهان نگه داشته بود. اما خیلی زود مجبور میشه که به اورفا بازگرده، یعنی همون جایی که خانواده‌اش زندگی میکنن، جایی که به دلیل یک خونبست میان دو خاندان قدرتمند محلی تحت فشار قرارش میدن تا با ییلدیز ازدواج شرعی بکنه. حالا سرهاد باید نه تنها قدرت بلکه عشق خودش هم نیز در این آزمون بزرگ قرار بده.